خوبی تفزین توی بودوش خوبی تفزین خرابه ولی بیاد بازی بسید جنبه مبخوری من خرابه چه خوبه الان استیتویه روشنه پسر الان ولی دیگه میتینه برده سالت خود وقت خلقی رو میده میدن کشیده Te oggi non si mette che این کسی رو نگه کنه این تکه گرد بکرد تو روغن تری که بیری راحت نرمه بود oggi non اصلا ناوا هیچی ناوا این تو تکه گرد من کردم ناخت مثل سیب نمونی یه ولی سیب نمونی زودت نرمه بود ولی ما ایلا که بکن تنگی بگی تنگی امیر بکتی باید بیریزی بگی چی برزیم علی کنی مگه رو خواهیم Mas lascia la ritengo anche so. Sono la sadi. Io asce bande che così non è dei ai buoni mani. وقتی که پیوندیده خوب بود خوبی بود اما مثلا فرانسیس ما مراقبت که زیبایی دیگه حتی سلام کلیه زندگی که بعد دیگه مریض بوده یه همچی گلو بنده خدا یه تا چیکی هم بکده همسن شایان ما چیکوش هم خدا هم ریاده نم خدا به باشیده فرفرم بده یکی جدید یاد گرفت